الحمدلله سه امتیاز گرفتیم به کوری چشم خیلیا. فقط یه مورد من بگم، من خواهش میکنم از این دوستان که بازی کثیفو تموم کنن، بس دیگه. یعنی ما یه خجالت برای فوتبال ما، یه دی بازی رو انداختن که تو عراق هم جمع میشن شروع میکنن به فحش ناموس دادن به دروازه‌بان تیم ملی، توی خود استادیوم بازی تیم ملی بهش فحش ناموس میدن. یه بازی کثیفیه. برای قهرمانی چقدر ارزش داره که همه چیتون رو میریزید این وسط. نجات تو گیری میکنه با ترابی اینه که تو استادیوم آزادی هم بازی تیم ملی شما به علی بیرحمان فحش ناموس دادید، اینجا تو عراق هم دادید. یه بازی شروع کردید، یه بازی کثیفی رو شروع کردید. آقا اونایی که شروع کردن نکنید این بازی رو، زشته، برای خودتون بده. اونا دنبال اینن تراکتور قهرمان نشه، نمیتونن. خدا باید بخواد هزار هم شما برنامه‌ریزی کنید، از تهران بیاید، از هر جایی بیاید، شما نمیتونید بعضی موقع یه چیزایی رو شما نمیتونید جلوشو بگیرید. الحمدلله تا این لحظه نتونستید بگیرید، باز هم ما امتیازمون رو گرفتیم، خدا رو شکر. باز هم مستعدیم با یه بازی کمتر، ولی بده، زشته، برای خودتون بده. اگر حرفی زشتی از اون سرکوش بگیریم، همه طرفداران پرسپولیس بودن. به خاطر امین کبیر خوش آمدید.